بیادر جان، شاگرد بورسیه بگیره، من نگفتم نگیره، اما اول خود درباره فامیلش تحقیق کو، بفهم که دوز از جنگی است چی است. ببین او روانی کده چاقو آمده مکتب رسما زندان واره جور کده. حالا ما ای بدنامی را کجا خواد بردیم؟ الله الله. پول داری؟ خانه داری؟ برو در خانهت بشی ها؟ نه حتما باید زیر سایه ما باشه. جناب چی میگه؟ باید از اون میپرسیدیم. تو به خدایا. بازم خنوقس کردین. استاد خدیر زخمی شده. کی؟ با هم دیگه ولی از خدا وام دیگه خوب تمثیل میکنه و پیش روی نفر میگیره و خدا اعلام میته. زخمش اندازه سوزن است، من خودم دیدم. فقط همه قمه کنه که به مردم خدا نشان میته. به از کل جنجالا و مشکلات از خاطر او شد. جناب عالی چی میگه؟ ما مسئولیت داریم یا نه؟ فرت کدخیستن خانهش رفتن ها. بلیاز خدا ما خوب وکیل نیستیم پشت خانه شاگرد بریم ها. اگر کدام مشکل باشه خانواده شد در مکتب میخوایم خلاص اینه دیگه.